سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. امروز در خدمتتون هستم با آموزش نرمترین کیک دنیا که در 5 دقیقه آماده میشه. این کیک ساده خونگی خیلی خوشمزه رو میتونید خیلی سریع و آسون درست کنید. همونطور که میبینید بافت این کیک فوق‌العاده نرم و پنبه‌ایه. بریم تا با هم این کیک بی‌نظیر رو درست کنیم. برای درست کردن این کیک خیلی خوشمزه ابتدا 3 عدد تخم مرغ رو در ظرفی میریزم. 120 گرم شکر که حدوداً 2/3 پیمانه میشه به تخم مرغ ها اضافه میکنم. من از 7 گرم شکر وانیلی استفاده میکنم، ولی شما میتونید از نصف قاشق چایخوری وانیل هم استفاده کنید. اون رو اضافه میکنم. حالا با همزن برقی تا جایی هم میزنم که مخلوط شکر و تخم مرغ به این صورت کرمی رنگ بشه و شکر کاملا حل شه. به 1/2 پیمانه روغن معادل 120 میلی لیتر احتیاج داریم. من روغن رو کم کم در حین هم زدن به مخلوط اضافه میکنم و با همزن میزنم. وقتی که روغن کاملا با بقیه مواد مخلوط شد، 3/4 پیمانه شیر همدمای محیط رو که معادل 180 میلی لیتر هست مثل روغن کم کم به مخلوط اضافه می کنم و با همزن برقی هم می زنم تا شیر هم با بقیه مواد کاملا مخلوط شه. من برای اندازه گیری از لیوان به حجم 250 میلی لیتر استفاده می کنم. حالا همزن برقی رو خاموش می کنم. هم زدن همین مقدار کافیه و همزن رو کنار می زارم. به 250 گرم آرد معادل 1.2 پیمانه احتیاج داریم. من مقداری از آرد رو به همراه 15 گرم بیکینگ پودر که حدوداً 1 قاشق غذاخوری سرپر میشه داخل الک میریزم و الک میکنم. برای اینکه کیک بافت بهتری داشته باشه و به خوبی پف کنه حتما این مرحله الک زدن آرد رو در این مرحله انجام بدید. با همزن دستی شروع به مخلوط کردن آرد با بقیه مواد میکنم. حالا بقیه آرد رو هم اضافه میکنم و با همزن تا جایی هم میزنم که آرد با بقیه مواد کاملا مخلوط بشه و گلوله از آرد داخل خمیر باقی نمونه. لطفاً توی کامنت ها برام بنویسید که از کدوم شهر یا کشور ویدیوهای من رو تماشا میکنید. آخه خیلی برام جالبه که بدونم، ممنون میشم. کمی هم میزنم تا مخلوط یک دست بشه. اون رو کنار میذارم. میرم برای آماده کردن قالب. من برای این کیک از قالب به قطر 22 سانتی متر استفاده کردم. کف قالب رو کاغذ روغنی انداختم. دور تا دور قالب رو ابتدا به مقداری روغن مایع آغشته میکنم و بعد آرد پاشی میکنم. حالا خمیر رو داخل قالب میریزم و بعد قالب رو چند ضربه به سطح میزنم تا اگر هوایی داخل خمیر وجود داشته باشه خارج شه. فر رو از 20 دقیقه قبل روشن کردم تا گرم شه. حالا قالب رو داخل سینی فر 180 درجه سانتیگراد به مدت 30 تا 35 دقیقه قرار میدم تا کاملا بپزه. بعد از این زمان کیک خوش رنگ و خوشمزه و خوشبافت ما آماده شده. من برای روکاری مقداری عسل رقیق شده با آب جوش رو روی کیک میمالم و با گردوی خرد شده تزیین میکنم. دوستان این کیک فوق‌العاده خوشمزه و خوشبافته و همونطور که دیدید درست کردنش خیلی آسون و ساده و بی دردسره. امیدوارم این کیک خوشمزه رو درست کنید، در کنار یک استکان چای یا قهوه نوش جان کنید.
ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید، نظراتتون رو در کامنت ها برام بنویسید و اگر تا به حال عضو کانال نشدید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید. با تشکر.